صورت خور. در این قسمت راجع به 2 عدد جنده میخواییم صحبت کنیم. در این قسمت یک جنده در حال خوردن صورت مردی متجاوز است. این هم خایه کرده و منتظر خورده شدن است. وای، در میان افرادی که صورتشان مثل گوه باز شده منتظر تجاوزی جدید است. امیدواریم که در این قسمت بتوانند کون این فرد را نیز پاره کنند. همه به صورت داشاقی افتادند زمین و صورت خونین مالین خود را میفشارند. تجاوز از قیافه این فرد میبارد. چقدر از جملات بد استفاده کردم. امیدوارم که این جملات به مشکل نخورد. زن خایه کرده و دست به صورت خود میکشد و اونجای خود را نیز نوازش میکند و میبیند فعلا سالم است. وای، چی شد؟ یارو اومد کنم بذاره. وای، در بارامی باز شد و صدای پای متجاوزی به گوش رسید. وای بر من، کی میتواند الان به من نمیخوام جمله اون چیزا رو بگم، فکر کنم خطرناک باشه. نه، همه خایه کردند و دارن میترسند. 2 فرد که آلت به دست وارد قضیه شدند به او نگاه میکنند. صورتخور میگوید کدام را انتخاب؟ این خوبه؟ اینو میخوای؟ اینو بدم دستت؟ یا اینو بدم؟ اون هم میگه اینو بده. صورتی خوب و صاف داره، قابل خوردن با سسه کچاپ. یه چیزی بگم؟ وای، خایه کرده و فرد جملات خیلی ترسناکی بهش میگه تا قضیه رو ترسناک تر کنه، چون میدونه آدرنالین گوشت و خوشمزه تر میکنه. بس.